رفتیم یه جیگرکی، یارو اومد گفت ببین من دیوونه تو هم میمیرم واسه تو اینا. بعد رفتش از یه جای دیگه برام مرغم خرید آورد. خب بعد گفت چرا دایرکت من جواب نمیدی اینا. من اومدم حساب کنم و اینا، دیدم یارو نیست، خانومش پشت صندوقه. بعد گفتم که چقدر شد خانم؟ گفتش که گفتن که از شما هزینه نگیره. گفتم نه خواهش میکنم دیگه. گفتم حداقل پیج همسرتون رو بدین که من دایرکتش. آقا دایرکت باز کردم فقط فوش مادر داده. به 3 سال من فوش مادر داده بود. من فکر میکنم میخواست از مادرم حلالیت طلب جیگر رو اینطوری گذاشت جلومون، رفت عذاب وجدان گرفته بود. بعد من اوایل یکی رو گذاشته بودم، گفتم صدام جرمه، یکی گذاشته بودم تو پیج بهش حقوق میدادم، مای 15 میلیون تومان. کسی فوش مادر میداد، اینم وایس فوش مادر مای 15 میلیون تومان نمیدادم، میگفتم کم نیار. خب یه بار یکی من همینطور فوش داده بود، منم شروع کردم فوش دادن. اومدم بیرون دوباره اومدم چک کردم، دیدم که اون هیچی نداده، من به یکی فوش دادم. بعد گفتم من چرا به این فوش دادم؟ من نوشته بود که آقا صبوری واقعا از شما بعیده این حجم از بیادبی، خجالت نمیکشین توهین میکنین به خانواده من و اینا. بعد سردر پیجش دیدم زده ادب از که آموختی و فلان اینا. این آنسنت کرده بود فوشی که داده بود و آقا رفت شکایت کرد از من. تو دوره کرونا بود. خب زندان چیز میشد، تعلیق میشد. رفتیم دادگاه و گفتن که 6 میلیون تومان باید بزنیم به حساب دولت. گفتم 3 تومان میدونیم به حساب مادر خودش بزن. 6 میلیون چرا باید بزنیم؟ بعد ببین میدونستی مثلا تو مثلا فوش که میدی یه چیزی میگه انجام دادم، قیمتش فرق داره تا اینکه بگه میخوام انجام بدم. میکنم هنوز نه انجام ندادی. من فوش انجام داده شده گرونتر از اون دیگه انجام دادی رفته دیگه، باید کامل هزینه رو پرداخت کنم. ببین باید اینطوری فوش بدی، بگی یک روزی شاید بخوام بیام، این آینده دوره، این دیگه جریمه‌اش سبکه. آقا به اینجا رسیدم که بیام فروتنی به خرج بدم. یکی هر روز ساعت 8 صبح دایرکت میداد مادرتون خب 8 صبح آلارم گذاشته بود مادر علی صبوری. منم هی برای این قلب میفرستادم. 2 ماه هر روز این فوش مادر، 2 ماه هر روز من پا میشدم قلب میفرستادم. دیدم آجی این آدمه تغییر نکرد. یه بار من 7:30 صبح بیدار شدم، من فوش مادر دادم، اون قلب فرستاد.